یکی از معجزه هایی که حضرت عیسی را خدا داده بود این زنده کردن مرده بود. زنده کردن مرده. خیلی که پیامبر مونم معجزه خیلی حضرت موسی را معجزش همون یدی بیضاش بود و همون تیاقش بود می پرتافتش مقصد به اژدها بگیم یک مار کلان را تبدیل میشید. هر یک پیامبر به خودش یک معجزه داشت تا مردم ببینن که حقیقتا همین نماینده خدای به او ایمان بیارن. پیامبر خود مونم معجزه‌های بسیار داشت. حتی کودکی را آوردن که سین سالش 10 ساله یگان بار حرف زگی نبود. گفتن حضرت همین آدم بیماره این بچه که ما 10 ساله شده گپ نمیزنه. همین را مقصد یک الله را نمیگ دعا نمیکنی که زبانش کشایه. میگه حضرت همین خیلی نگاش کرد گفت من کیم؟ من کیم؟ گفت یکم کلمه را که همین زد گفت تو رسول خدا هستی. ببینید تا همون گرده ها دانن که حضرت برای چی گفت، تا که اونجا در مردم باور نمیکرد. مردم را همچون جادوگر همچون شاعر گفت که انا بچه هم گفت من کیم؟ گفت تو رسول خدا هستی. یکم حرفی که از زبانش برآمد همین بود برادر عزیز. برای پیامبر هم صاحب معجزه بودن. انا حضرت عیسی هم همین بود. وقتی زنده میکرد گفتن خیلی نمیشوه. آوردن پیش یک قبر. پیش یک قبر آوردن. این از همون فرزندای حضرت نوح علیه السلام بود. 1000 سال از عمرش گذشتگی بود این مردنش. گفتن انامین آدم زنده که انامین را زنده که باورت میکنی. میگه الله مهربان گفت خدایا گفت خیلی خود دانایی همه بندگانی تای طلب اینا همی ای خدایا اگر در همین ارادت رفته باشه و همین را اگر زنده کردنی باشی زندهش که تا همین مردم همین را طلب دارن. میگه قبر میگه کشاده شید. همون آدمی که 1000 سال پیش مردگی بود میگه جاش بلند شید. بلند شید میگه مردم دیدن این آدم حتی میگه به سخن آمد. گفت برای چی مرا زنده کردی؟ گفت مردم خواست. گفت مرا تاها زیر 1000 سال گذشته همون تلخی جان کندن گفت از حلق مالی نرفته. باز میخوایی که دویم باره باز من جان بکنم با همین 1000 سال دیگر همون تلخی جان کندن احساس کنم. چرا من را زنده کردین؟ ابوالای سمرقندی این را در تنبیه الغافلینش آورده. میگه وقتی این را دیدن گفتن اکه ما تا امروز میگفتیم که تو سحر داری و نکی میگفتیم البته فقط در همین زمین تاثیر میکنه. امروز این سحری تو آسمان هم تاثیر کرده است. قبولش نکردن. گفتن این جادوی تو آسمان هم فرا گرفت. لیکن این همون بود برادر عزیز. برادری که در این مصیبت از دنیا گذشتن بابای علی اکبر از خدای بسیار بسیار مهربان خواهانی هستیم که خداوند ثواب این خیرها و ثواب این احسانها و ثواب این آیتهای قرآن و ثواب این پند و نصیحت ها را بر روحش رسانه و روحش را از اهل این جمعیت ما از اهل خانواده شاد گردانه و در حیات لغزش ها و کمبودی هایی که از این بنده خوبی خدا سرزده باشد خداوند با فضل کرمش مغفرت گردانه. آمین. و از الله مهربان خواهان او هستیم که خداوند محبت های ما را اخلاص های ما را باز به دین خدا زیاد گردانه. در پیشاروی ماه بسیار بسیار مبارک ماه رمضان ما و شما قرار داریم. از خدای بسیار بزرگ و توانا
دعاگوی او هستیم که خداوند بر این ماه ما و شما را هم رسانه و توفیق روزه داشتنش خداوند بر ما و شما نصیب بگردانم و آن ثوابها و پاداشهایی که فقط خاصه ماه مبارک رمضان است، در دیگر ماه ها نیست، خدای مهربان آن ثوابها را هم در نامه اعمال ما و شما نویسنده گردانه و از خدای بسیار مهربان دعاگوی او هستیم که خداوند امروز که یک دردی بگیم، یک وبایی که تمام عالم فرا گرفته است و تمام عالم در تکاپو انداخته است، خدای مهربان از این غضبش، از این دردش، از این مشکلاتش بندگانش و علال خصوص مردمی که با وحدانیت او ایمان دارند او را همچون یک خالق خود میشناسند و همزمان مردم ما را، مردم شریف تاجیکستان ما را هم خدای مهربان از این مشکلات ها و از این سختی ها حفظ کنه، خداوند نگهبان باشه. آمین. و امروز برادران عزیز که اکثرا همی تلفن های ما روزی دراز زنگ میزنند، بسیاری مادرها و بسیاری برادرها از راه های دور فقط دعا طلب میکنند که خداوند از این دردی که عالم گرفته است اونها را نجاتیت، اونها را در هر جا نشستیم برادرها از یادمان دور نکنیم. خداوند اون برادرای ما را، او فرزندای ما و شما را خدای مهربان در حفظ امانش نگهبان باشه و خدای مهربان او برادرای را که امروزها در اونجاها باز میبینیم دستی برادرها را میگیرند، کمک ها کردیستند، برای بیماری هاشون الهیده میدوند، برای شکنباشون الهیده میدوند، مال صرف میکنند، احسان کردیستند، خیر کردیستند. خدای مهربان اونها را خیرها و اون محبتاشون را به درگاهت مقبول بگردانی و خدای مهربان در حفظ امانش نگهشون داره و زیرا الله مهربان و ما انفقتم من شیء فهو یخلفه، هر کسی که اگر از مالش از دادگی من احسان میکند، خیر میکند، در عوضش خداوند گفته است نه تنها که ثوابش میتم، نه تنها که گناهش میبخشم، بلکه با در عوضش مالش هم میتم. خداوند اون برادرایی را که امروز چی در تاجیکستان و چی در خارج در هر جایی که دست یکدیگر را میگیرند، خدای مهربان در زیر این آیت قرآن همشون را جمع بگردانه و از برکات خیر این آیت قرآن برخوردارشان گردانه. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک یا ارحم الراحمین. من فرزند ندارم، لیکن من 2 پسر را به فرزندی قبول کردم. من آنها را از جانم هم زیاد دوست می‌دارم. میگویند که خب زنی که خود فرزند نمیکند جنت را نمیبیند. من مدت 17 سال میشود که همین خیل زندگی دارم. همین راست است. التماس با سوال ما جواب گردانید. نه برادری، خواهر است، شاید خواهر عزیز، این کسی میگد که زنی که زاینده نیست او جنت نمیبیند، این گپ خطا است. زن حضرت عیسی و زن حضرت یحیی پیامبر نازاینده بودند. اینها زاینده نبودند. گپ در سری زاینده و نازاینده نمی رود. البته هر یک زنی که خواه زاینده باشه خواه نازاینده باشه از خدا بترسه، بندگی خدا را به جا بیاره، شوهردار باشه به قدر شوهرش برسه، خب انشاءالله راه جنتش همینه.
لیکن فرزند نکردن این یکی از قدرت‌های الهی است. خداوند بر آدمای فرزنددار نشان میدهد که بین که این زن تو کمی نداشت، لیکن این را فرزند ندادیم، تو را فرزند دادیم. این قدرتی منه مقصد. بگذار رود، گرمانیا می رود، اسرائیل می رود، امریکا می رود، ببین که همه را میتونن یا نمیتونن اگر من نخواهم. برای همین چیزی را الله نخواهد این معنای او را دارد که قدرت چه نشان داده است که من انمی قدرت دارم، لیکن این معنای را ندارد که خدا بالای زنک غضب که باشد یا این زنک مقصد از جنتش محروم که باشد. نه برادر عزیز، این قدرت های الهی است. بین آدم های هستند که چشمشون مادرزاد نابینا هستند. چی اینا بندای بدبخت هستند؟ فرزندای تولد میشوند که دست و پاشون کار نمیکنه، یا بندای بدبخت هستند؟ نه، اینها برای آدمای سالم و صحت یا درس هستند یا حکمت هستند. ببین که مثال خدای تو به چی چیزا قادره. برای همین مادر ما، خواهر ما کسی باشد مقصد خوش به حالتان، اما فرزندایی را که گرفتین این قدر نکی دانین که این بچه ها اگر کلان شوند برای شما محرم نیستن. اگر به شرطی اگر او را شیر داده باشی مثال می شود، اگر شیرش داده باشد، خودش شیر داشته باشد و داده باشد، همچون فرزند رضاعی، فرزند شیرخواره، فرزند شای. اگر مثال خودش نداشته باشه ای مادرش بته، اگر مادرش نداشته باشه از اپش، از خواهرش، از کسایی بته که این مقصد از زمره محرمان شود که پگاه قطعی این زنک اینا در یک جا نشستند کلان شوند اگر حق ندارن. یا اگر دخترچه هم که گیرین کلان کردین مثال همینه که او را شیر بتین که ای نزدیکاتون که تا که به شما محرم شود. خیلی مقصد کلان میکنین پگاه وای دخترچه او قطعی مرده که تو در یک جا نشستند حق نداره، وای دختری بیگانه. حتی اگر مردک بگذر، زنش بگذر، اگر همون را گرفته میتونه. برای همین اینا را شیر دادن در کار که اینا محرم شود.